الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين ثم الصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين واللعن الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. شرعی یک پوسیت بگور سکویت بین به هر صورت نماز گذاری پیک بکنی گنتلم پو جگه سومیانو چطویت نان ساته ترده جگه سومیانو چطو کلی پیک باینت چیرسی انسانی رگوی که مکیت یا شوک سوسیت دشو مفن میاد کابینیت دو کلی پیک باینت ترده نیسرسی درهم چی که کم شق دکتر درهم زره بالا انسانی تپی دیگه نیکریسیو نگن پولارسین درهم درسینه آدو بچه کم یاد کتو دو دماء سلاسه میدوک پا حیض نفاس استحاضی خون پمین ما باقی خون چیک درهم بچه کم یاد ندو کل پیغ بانیانت چان اشکال چیک مد سومرسی شخصیا گونچا چیک چیک منیمت ده خواجه گونچو چطور سون کریان تیمان مت بدل به گونچا مت گل مرگو شاید ده وقت یانو ده گونچو گونه پیغ بنا چان اشکال چیک مد بر محمد و آل محمد صلوات